آفتاب بعد که فروغ رخ زرتشت در آن گل کرده است، آسمان بعد که ز خم خانه حافظ قدحی و مراویان اخبار و ناقلان آثار و توتیان شکر شکر شیرین گفتار و خوش چینان خرمن سخندانی، چون حکیم ابوالقاسم فردوسی جنت سرای خلداشیان که روانش پاک باد و تنش از بند غم آزاد، هر آن کس که در هر کجای دنیا که نشسته است در خونتون از این ور به اون ور به خاله ها به برادرها همه به همه زنگ بزنید، چون امشب شب مهمی داره. به روان پاک شاهنامه فردوسی، به روان پاک فردوسی همیشه ما آفرین بلند میفرستیم. امشب میخوام بهتون بگم چرا آفرین میفرستیم و چرا امسال که سال فردوسی است برای ما هر روز روز فردوسی بوده است. یک روز در این جزیره فرهنگی نبوده است که ما از این کتاب شاهنامه درسی نگیریم، پندی نگیریم و با او زندگی نکنیم و با او حرکت نکنیم. صبح که بلند میشیم به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد، به نام خداوند کیهان و هور، خداوند پیل و خداوند مور، خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده و رهنمای، توانا بود هر که دانا بود، توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. این برنایی، این جوانی در جامعه ایرانی همیشگی است. ما لحظه ای نشده است که در این جزیره فرهنگی از این کتاب اهورایی دور باشیم. و چرا آفرین؟ داستان برمیگردد به این ماهای شهریوری که داریم میریم به طرف یکی از سخت ترین روزگاری که ما داشتیم. سه ماه تعطیلی داشتیم خانم آقایان. معلم ها اینقدر به ما مشق میدادن که نمیدونستیم سه ماه تعطیلی چطوری میگذشت. به ماست که میرسیدیم به شهریور که اومده بودیم، یا تجدیدی بودیم قربونش برم، یا باید این امتحانا رو میدادیم بالا میشدیم میرفتیم که سر کلاس باشیم که برسیم به ما مهر ماه. ولی مهر ماه شوق دیگری داشت. ما این روز رو برای اینکه وارد مهر میشدیم روز معلم گذاشته بودیم، روز آموزگار. از خودتون میپرسید که چه اهمیتی داشت و آفرین کجاست. امشب شما این راز بزرگ رو به درون خانهاتون برید. احترام خاص برای تمام آموزگارانی که ما شاگردان ریزه دستگاه و سفره پهنی بودیم که از دوران سامانی پهن شده بود و شما ما رو قبول کردید که به ما بیاموزید الف باگ عشق رو. خانم، اول گیاهتون بیاد که معلم کلاس اولتون کی بود؟ چون اگر مهندسین، دکترین، پزشکین، تیمسارین، سپه بودین، تو نسا کار میکنید، بزرگترین دانشمند دنیا هستید، معلم اولتون که الفبا رو و فانکشن و این علت این زبان و این گسترش این زبان رو به من و تو درس داد، او بزرگترین خدمت رو کرد. او اولین سنگ این کاخ بلندی رو که شاهنامه میگوید به که نظم رشتو بر یک کاخ بلند گذاشته است رو ایجاد میکنه. یادم میاد که مامان من، مادر من معلم بودند و ما همه خانواده معلم بودیم. مادر من در آموزش بودند و پدر من در پرورش. آموزش یعنی به طور مستقیم درس الف بار دادن، پرورش یعنی تربیت بدنی و نمیدونم پیش آهنگی و تئاتر و هنر که پدر بودن. خانم قاسمی در واقع معلم شده بودن به خاطر اینکه مامان من جزو اولین مدیران مدارس تهران بودن، ایشون معلم بودن، حالا من شده بودم شاگرد ایشون. تصورش بفرمید که ایشون میخواست به مادر من نشون بده که من درس خوب یاد بگیرم. فکرشو بکنید، صد برگی همش الف الف ب ب ب ب پ پ پ در مادر اومده بود. تا یه روزی این خانم معلم به من گفتش که حالا این الفا رو که نوشتی، به آی با کلا کدومه، این آی بی کلا کدومه، خلاصه ما گذاشتیم این الف، گذاشتیم و سرش با کلا گوش کنیم، چه صداش؟ گفتم آ. یه به کشید بغلش که حالا بخون. گفتم آب. آ این آبه؟ گفتم این همون آبیست که ما میخوریم، میریزیم، میپریم تو شنام. گفت همینه. بعد نون کوچیک، الف، نان، این چیه نان؟ گفت حالا برو پیش مامان بابا اینو بهشون بده. من اومدم و اینو نوشتم و حالا فکر میکردم که هیچ کی نمیتونه بفهمه که حالا معلومه یه چیزی گفت. آبو دادم دست مامانم و نانم دادم دست بابام. صبح جمعه‌ای که خونه نشسته بودیم باز کرد مادر من، گفت به به
چه آب گوارایی. دیدم ای مامان منم فهمید که من دارم میشم آب. پدرم هم گفت به چه نون برشته خاشخاشی. امشب من و تو مدیون اون معلم هایی هستیم که این آب خنک و این نان گرم رو در سفره همه ما گذاشتن. این آفرین رو به درایت استادانی که در دوران ما بودند به شاهنامه‌ای میگفتند که در آخر کلام میگوید هر آن کس که دارد هوش و رای و دین پس از مرگ بر من کند آفرین. نه صلوات بفرسته، نه این ور اون ور بده، نه، بر من کند آفرین. و این آفرین نیست که معلم من و تو هر کسی در هر مقامی که هستی به شاهنامه‌ای میگوید که خدای نامه است، که خدای نامه است، که دردانه است، که اوست که اگر زبان فارسی رو روزی خواستن اسمش عوض کنند باید بگوین زبان فردوسی است. امشب میهمانان عالی قدری دارم، میهمانانی که هر کدام دل در گرو فرهنگ ایران دارند. 14 سال پیش در یک گردهمایی کوچکی مانند همه شمایی که من بارها عرض کردم که در این سفرهایی که من میکنم در واقع یک چهل تکه فرهنگی ایران رو میبینم در این 50 ایالتی که 40 تاشو با عزتون اومدیم خدمت تو رسیدیم، گروه های فرهنگی که داره هم جمع میشید ارزش ویژه‌ای دارید در این تاریخ. این جزیره فرهنگی ما وسط دریای غرب است. این دریایی که 95% زندگی فرزندان ما رو هر روز داره به زبان انگلیسی میزنه. من و شما آخریاش هست. این جزیره فرهنگی رو نگه داشتیم. در این 40 تکه فرهنگی که گرما بخش فرهنگ ایران است، 14 سال پیش در شهر اورنج کانتی در این ایالت لس آنجلس که افتخار میکنم به این گروه، کاری آغاز شد که من شانس این فرصت این رو داشتم که در این کار جزو نطفه های آغازین این کار بودیم و قرار شد که مهرگان رو جشن بگیرن. خب نوروز اومده بود، سیزه به در 100,000 نفری و 200,000 نفری و نمه هر چقدر نفری داشتیم، برو و بیا. ولی مهرگان معنی دیگری داشت. مهرگان روزگاری که در واقع کاوه بر زحاک فائق می شود و فریدون بر تخت می نشیند و آزادی و زیبایی ها و تمام آنچه را که بعد در شاهنامه شاهد هستیم می آید. امشب در این استودیوی من در خدمت دوستانی خواهم بود که جزئی از این حرکت 14 ساله هستن. من بارها شاهد این بودم که 20,000 25,000 30,000 نفر آدم اومدن به دیدار و مانند زوار می آمدن. اینا با مادر، پدر، بچه کوچولو، بزرگ میان در اینجا شرکت کنن. غذای ایرانی، نمیدونم عطر ایرانی، موسیقی ایرانی که امشب بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم. یکی از کارهایی رو که دوست بسیار خوبم دکتر بلورچی که من و ایشون همشگردی بودیم در دانشکده هنر دراماتیک، یک سری از کارهای بندر ایشون دارن. اگه روزی برای من اتفاق افتاد به ایشون رجوع بکنید، همه کارهای بنده دارن. حالا امشب میخوام آغاز کنم با 12-13 سال پیش، روزگاری که در مهرگان بودیم. تا وقتی من برگشتم مهمونام بهتون معرفی کنم. امسال ببینیم که این 23,000 نفر کجا و کجا باید جمع بشن. با من باشین تا گم نشین. همه ذراتم با خاک تو آمیخته باد. آسمانت که زخم خانه حافظ قدهی آورده است، گوسارت که زغروان دران آورده است، بوستانت که از نسیم نفس سعدی جان پرورده است. همزبانان پاکم که در آن عشق تو می جوشد و بس، خون پاکم که در آن عشق تو می جوشد و بس، تا تو آزاد بمانی به زمین ریخته باد. خون پاکم که در آن عشق تو می جوشد و بس، تا تو آزاد بمانی به زمین ریخته باد. زن ایرانی بر شرفت که شما ایت حافظ.